شاید دیده باشید یک سری از افراد هستن که مهم نیست طرف روبرویشون کیه، هر کی که میخواد باشه جذبش میشه و ازش حساب میبره. این افراد چیکار میکنن؟ مغزشون تحت چه تأثیری بوده که اینجوری بقیه رو جذب خودشون میکنن؟ آیا این افراد ترفندها و رفتارهای خاصی دارن؟ سوالاتیه که بهتر از کسانی بپرسیم که توی این زمینه استادن. حتی ممکنه به حیله‌گر بودن هم شناخته بشن، اما توی تاریخ ثابت کردن که کارهایی میکردن که همه مطیع این افراد باشن و ازشون به شدت حساب ببرن. یعنی وینستون چرچیل، سانتزو و نیکولو ماکیاولی که درباره تحت تاثیر قرار دادن دیگران کلی حرف دارن. و قراره به 5 روش حرفه‌ای بپردازیم که برای افزایش کاریزما و اعتماد به نفسی که مطمئناً بعد از دیدن این ویدیو اعتماد به نفستون 5 برابر بیشتر خواهد شد. به یک ویدیوی جدید از کانال کلام ها خوش اومدید. گول زدن بقیه در لحظه شاید نتیجه خوبی داشته باشه، اما دوام زیادی نخواهد داشت. نیکولو ماکیاولی میگوید اغلب مردم زود فریب میخورن چون تشنه آرامش فوری هستن و دامهایی که پشت وعده های بزرگ پنهان شده هست رو نمیبینن. اما این به اون معنا نیست که بعداً نمیفهمن، بالاخره متوجه میشن. برای درک روابط انسانی باید بدونیم که همیشه تنها فرد زرنگ جامعه نیستیم. یک پژوهش اخیرا نشون داده که فقط 7% ارتباطات ما از طریق کلام صورت میگیره، در حالی که بیشتر از 50% این ارتباطات بر اساس زبان بدن و 33% بر اساس تماس چشمی انجام میشه. درصد زیادی نه. یکی از ترفندهایی که باعث میشه طرف مقابل ما به ما اعتماد کنه اینه که اول از همه از حرفی که میزنیم مطمئن باشیم و حواسمون باشه که اطلاعات دروغ یا اشتباهی به طرف مقابل ندیم و بعد از این با اعتماد به نفس کامل توی چشماش نگاه کنیم. ارتباط چشمی قوی به شدت تاثیر زیادی توی نفوذ به دیگران خواهد گذاشت، مخصوصا اگر افراد از صحبت‌های شما مطمئن باشند. اینجوری اعتمادشون به ما قوی و قوی تر میشه. ممکنه همیشه به ما بگن که دوستاتون رو نزدیک نگه دارید، اما چرچیل یک ترفند بسیار مهمی رو به ما یاد میده. این سیاستمدار بزرگ انگلیسی توی خاطراتش نوشته زمانی که پسر بچه 11 ساله بودم، روزی 3 نفر از بچه‌های قلور مدرسه جلوی من رو گرفتن و کتک مفصلی به من زدن و پول‌هامو ازم گرفتن. وقتی به خونه رفتم و با چشمای گریون قضیه رو به پدرم شرح دادم، پدرم نگاه تحقیرآمیزی به من کرد و گفتش من از تو بیشتر انتظار داشتم. و واقعا هم مایه شرمه که از 3 بچه پاپتی و نادون کتک بخوری، چون فکر میکردم پسر من باید زرنگتر از این حرفا باشه، اما ظاهرا اشتباه میکردم. و بعد سری تکون داد و گفتش این مشکل خودتو باید خودت حلش کنی. چرچیل میگه وقتی پدرم حمایتشو از من دریغ کرد، تصمیم گرفتم خودم راهی پیدا کنم. اول گفتم یکی میتونم از پسشون بر بیام و اونها رو تنها گیر میارم و حسابشون رو میرسم، اما بعدن گفتم نه، اینها دوباره با هم متحد میشن و دوباره منو باز هم کتک میزنن. روی همین فکرها بودم که ناگهانی چیزی به ذهنم رسید. 3 بسته شکلات خریدم و با خودم به مدرسه بردم و وقتی هم که مدرسه تعطیل شد با آرومی پشت سر اونها حرکت کردم و صدا زدم که بچه‌ها صبر کنید و بعد رفتم کنار اونها وایسادم و شکلات ها رو از جیبم در آوردم و به هر کدومشون یک بسته شکلات دادم. اونها اول با تهدید من رو نگاه کردن و بعدش شکلات ها رو از من گرفتن و تشکر کردن و بعد گفتم که چطور با هم دوست باشیم و بعد هم قدم زنان به طرف خونه رفتم. معلوم بود که کارهای من اونها رو خجالت زده کرد و بعد از اون با هم هر روز به مدرسه می رفتیم و برمیگشتیم و به واسطه دوستی من با اونها تا آخر سال هم از من حساب می بردن و از ترس از دوستای قلورم هیچ کس جرئت نمی کرد که با من بحث کنه. قضیه رو به پدرم گفتم. پدرم لبخندی زد و گفت آفرین، نظرم نسبت به تو عوض شد. اگر من اون روز به تو کمک کرده بودم تو چی داشتی؟ یک پدر غمگین و 3 تا دشمن جوان و عصبی و انتقامجو. اما امروز تو چی داری؟ اما اکنون یک پدر خوشحال و 3 تا دوست جوان و قدرتمند. اینطوری شد که به درس بزرگ و ارزشمند از چرچیل برای اینکه
بقیه از ما حساب ببرند میرسیم. دوستانت رو نزدیک خودت نگه دار، دشمنانت رو نزدیکتر. ترفند بعدی برای اینکه دیگران از شما حساب ببرند از یکی از استراتژیک ترین رهبرهای کل دنیا برداشته شده، یعنی سانتزو. او میگفت زمانی که قوی هستی ضعیف ظاهر شو و وقتی هم که ضعیف هستی قوی خودت رو نشون بده. اگر وقتی قدرتمند هستی بیش از حد مانور ندی و ادعا نکنی و دیگران رو با غرور بیش از حد خودمون رو اذیت نکنیم، باعث میشه یار وفادار ما بمونن و برای طولانی مدت از ما حساب ببرن. اما برعکسش هم صدق میکنه، یعنی زمانی که ضعیفیم یا توی مسائل هامون به مشکل میخوریم نباید این ضعف رو به دیگران بگیم، چون تصور ذهنی که از ما دارن خراب میشه و ممکنه از این فرصت استفاده کنن و بخوان ما رو پایین بکشن. برای اینکه دیگران از شما حرف شنوی داشته باشند نباید تصور ذهنی اونها رو از خودتون خراب کنید. به قول سانتزو بگذارید نقشه هایتان مثل شب تاریک و نفوذناپذیر باشد. ممکنه یک سری از افراد فکر کنند برای اینکه دیگران از آنها حساب ببرند باید توی دل آنها ترس بندازن یا با تحقیر و توهین اونها رو برده خودمون کنیم، ولی اون طرز تفکر کاملا غلطه. سانتزو به رابطه صلح‌آمیز و قوی خیلی اعتقاد داشت. مثلا او با سربازانش به خوبی رفتار میکرد. او تاکید داشت که با سربازان خود همان گونه رفتار کنید که با فرزندان خود رفتار میکنید و خواهید دید که تا عمیق‌ترین دره‌ها به دنبال شما خواهند آمد. ترفند دیگه‌ای که دیگران را حسابی جذب شما میکنند توانایی حل مشکل شماست. چرچیل که سیاستمدار باهوشی بود با همین توانایی تونسته بود که توجه زیادی رو به سمت خودش جلب کنه و خیلی از مردم روش یه حساب دیگه‌ای باز کرده بودن. او به این مسئله که باید هیجانات خودمون رو در موقع مشکلات کنترل کنیم واقف بود و همیشه میگفت اگر در برابر خطر ترس نشون دادیم و فرار کردیم آن مشکل را 2 برابر کردیم، اما اگر بایستیم و اون رو بدون ترس و لرز حل کنیم اون خطر رو به نصف کاهش دادیم. فرار کار ترسو است و اگر در رابطه‌ای که با دیگران دارید جای حل کردن مشکلات فرار بکنید دیگران بعد مدتی دیگه به شما نمیتونن اعتماد بکنن و شما رو یک آدم سطحی و ضعیف فرض میکنن. حل مشکل نشانه شجاعت فرد است. چرچیل شجاعت را از همه ویژگی‌های انسانی بالاتر میدونست. او معتقد بود که اگر شجاع باشیم بقیه ویژگی‌ها ما هم به مرور زمان تضمین خواهد شد، ولی اگر انسان شجاع نباشه هیچ صفت دیگه ای رو هم نخواهد داشت. پس برای اینکه دیگران از شما حساب ببرن باید به خودتون فکر کنید که ببینید چقدر توانایی حل مسائل دارید، چقدر توی روابطتون شجاعت به خرج میدید و مشکلات رو به خوبی حل میکنید. اینها سوالاتیه که میتونید بفهمید که با پاسخ دادن آنها از نظر بقیه چه دیدگاهی دارید. اما یکی از کارهایی که علاوه بر نزدیکان و بقیه که باعث میشه ازتون حساب ببرن اینه که افراد درست حسابی رو جذب کنید توی روابط و زندگیتون داشته باشید. نیکولا ماکیاولی معتقد بود اولین و درست‌ترین تخمین هوشی یک فرد نگاه کردن به هوش و خردورزی اطرافیان اون فرد است. افراد جامع برای افرادی که برای روابطشون وسواس به خرج میدن و قوی ها رو دور خودشون جمع میکنن ارزش قائل هستن، چون همه میدونن اگر بخوان کسی رو بشناسن باید ببینن که دوستانش چه کسی هستن. آیا شما هم چنین تجربه ای داشتید؟ آیا بوده دوستان یا اطرافیانتون که به شما یک قضاوت اولیه داشته باشن؟ یعنی با دوستانتون بفهمن که شما آدم شجاعی هستید یا نه؟ اگر چنین تجربه ای دارید خیلی ممنون میشم که با هم توی بخش کامنت ها به اشتراک بذارید و مرسی که تا انتهای این ویدیو رو با ما همراه بودید و خیلی ممنون میشم که با لایک و کامنت های با ارزشتون از ما حمایت میکنید. اگر میدونید که کسی به این ویدیو نیاز داره این ویدیو رو براش ارسال کنید. خدا نگهدار.